هیچکی نگفت یه دختره تنها تو این شهر شلوغ بین نگاه هرزه مردم سر تا پا درو. چه حالی داشت وقتی همه آرزوهاش مرده بودن، وقتی که دستای پلی آبروشو برده بودن. هیچکی نفهمید چی کشید وقتی که مرگشو میدید توی هجوم نعره ها، هیچکی صداشو نشنید. بدون دروغ نیست این حرفا داره صحت، همه ماها شدیم یه مار 4 و 3 خط. ما این وارث درد، ما این باعث مرگ، غیرت ایرانی یارو ساعد زن. حرفا بحثا رفت رو اعصاب شد کابوس بد، کم کم خواست به صدا در بیاره ناموس من. دختر ایرانی ناموس تو ناموس من، چرا کاری کردیم خودش بره به پابوس من؟ چطوری دلمون اومد با آبروی یک دختر ما بازی کنی که زندگیش بشه مختل؟ تو کنج اتاق تکیه داده اون تنها، خدا عشقو به اون هدیه داده بود شبها. ولی حالا شب و روز چشما تشنه عشق، طوری که دیگه تموم شده بود چشمه عشق. گفت به خدا ای خدای من فقط یه خواهش، به من بگو همه اینا فقط یه خوابه. ولی خواب نیست، دخترک بیدار بود، دخترک بازیچه یه جماعت بیکار بود. بیمار شد از تهمت‌های کثیف و نابجا، ای خدا بده دختر رو از دسیسه ها نجات. از کجا رفته غیرته برای این شهر شلوغ؟ تموم شهر پر شده از مردم سر تا پا درو. بی تا به حال همچین بلایی سرت نیومده که اگه بیاد میگی بلا از این بدتر اومده. ولی کدوم ما جامونو گذاشتیم جاش که ببینیم چی میکشه ما هم بسوزیم پاش؟ کاش یاس میمردم چین روزی نبود که غیرت بمیره به دست یه خنجر عمود. خنجر به دست یکی بود ما هم کارشیم که توی جهنم ما هم با اون همبالشیم. خطاب به اون پسر که چقدر میتونی کثیف باشی، کاری که تو کردی بدتر بود از اسید باشی. تو که حاضری خود رو بکشی واسه حسین، تو که محرم و سیاه میپوشی واسه حسین. حسین گفت اگه دین نیست باشیم آزاد من، نه واسه یه سیدی کثیف کنی بازار گرد. اون دختر زحمت ها کشید تا به شهرتی رسید، واسه لذت بردن از اسمش یه مهلتی بدی. گفتید صحبتی جدیده نوبت همینه با سرعتی عجیب، چه تهمتی زدی؟ از کجا رفته غیرته برای این شهر شلوغ؟ تموم شهر پر شده از مردم سر تا پا درو. الکی تبصره نزن خودتو تبرئه کنی، تو عقل داشتی خودتو رهبر خودی ولی دونست خودت رفتی عقب گناه. پس بشین تو منتظر غضب خدا، ولی نماهی رو هر وقت که عذاب بگیری تازه است و بدون که راه واسه یه برگشت باز هست. باید راه بست به تبلیغ بیشتر و سعی کرد برای تبدیل خیشتن به انسان واقعی با همه صفات، با انصاف و واقع بین حاضر واسه دفاع. میگم به اونایی که واسه باقی حرف تشنن، شک نکن تو همین حالا سیدی رو بشکن.